بر شانه من کبوتری است که از دهان تو آب می‌خورد. بر شانه من کبوتری است که گلوی مرا تازه می‌کند. بر شانه من کبوتری است با وقار و خوب که با من از روشنی سخن میگوید و از انسان که رب النوع همه خداهاست. من با انسان در ابدیتی پرستاره گام میزنم. در ظلمت حقیقتی جنبشی کرد، در کوچه مردی بر خاک افتاد، در خانه زنی گریز، در گاهواره کودکی لبخند میزد. آدم‌ها هم تلاش حقیقتند، آدم‌ها همزاد ابدیتند. من با ابدیت بیگانه نیستم. زندگی از زیر سنگ چین دیوارهای زندان بدی سرود می‌خواند. در چشم عروسک‌های مسخ شب چراغ گرایشی تابنده است. شهر من رقص کوچه هایش را باز می‌یابد. هیچ کجا هیچ زمان فریاد زندگی بی جواب نمانده است. به صداهای دور گوش می‌دهم، از دور به صدای من گوش می‌دهند. من زنده‌ام، فریاد من بی جواب نیست. قلب خوب تو جواب فریاد من است. مرغ صدا طلایی من در شاخ و برگ خانه توست. نازنین جامه خوبت را بپوش، عشق ما را دوست می‌دارد. من با تو رؤیایم را در بیداری دنبال می‌گیرم. من شعر را از حقیقت پیشانی تو در می‌یابم. با من از روشنی حرف میزنی یا از انسان که خویشاوند همه خداهاست؟ با تو من دیگر در سحر رویاهایم تنها نیست.